آرام شوید و گوش بسپارید. امشب قصه های ساختگی نمی گویم. امشب 5 زخم زنده این خاک را باز می کنم. زخم هایی که هر شب وقتی چراغ ها خاموش می شود از زیر خاک نفس می کشند و دنبال گوش می گردند. اگر دلتان لرزید گناه من نیست. این خاکی است که یادش از مرگ هم قوی تر است. کمی نزدیک تر بیایید. چراغ را کم کنید. دیوارهای گلی گوش دارند و نامها را فراموش نمی کنند. 1. قبرستان آوازخوان. غزنی در ولسوالی اندر قبرستانی هست که مردمش آن را آوازخوان صدا می زنند. نه به خاطر پرنده، نه به خاطر باد. به خاطر صدای زنی که 60 سال است آرام نشده. میگویند هر شب جمعه وقتی باد از روی تپه پایین میغلطد، از زیر سنگ قبرهای ترک خورده آواز می آید. آوایی کشدار، زخمی، لرزان. مدد، مدد. صدایی که انگار از گلوی خاک می جوشد، نه از گلوگاه انسان. 60 سال پیش دختر 17 ساله ای را فقط به خاطر یک نگاه کوتاه به نامحرم زنده به گور کردند. گفتند نام نگاهت سنگین بود و خاک را رویش ریختند. شب اول خاک قبر بخار می کرد. انگار روحش نفس می زد و دنبال راه بیرون می گشت. از آن روز تا حالا هر کس یک بار جواب آوازش را داده. صبح با تاره موی سیاهی که دور گلویش پیچیده پیدا شده. مو مثل زنجیر دور گردن می پیچد. نه می سوزد، نه کنده می شود. تا آخر عمر همان ناله مدد توی مغز استخوان آدم می نشیند و عقل کم کم می ریزد. مردم اندر می گویند در شبهای جمعه حتی سگها هم از کنار آن قبرستان رد نمی شوند. پاهایشان می لرزد، دمشان را جمع می کنند و راه را دور می زنند. 2. دیو آهنین پل ابدالی. پنجشیر. در دره پنجشیر روی پل سنگی که به نام احمد شاه ابدالی یاد می شود، آب همیشه تیره است. نه فقط تیره، سیاه. آفتاب هر قدر بتابد رنگ این آب عوض نمی شود. زیر آن پل دیوی آهنین تن خوابیده. دیوی که از روزگار ابدالی تا حالا گرسنه مانده و هیچ چیز سیرش نمی کند. بدنش مثل زره آهن است، اما صدای نفس کشیدنش مثل بخار آب جوش. هر موتری که نیمه شب تنها از روی پل بگذرد، یک دست سرد آهنی از زیر آب بیرون می شود، به شاسی می زند و موتور یک لحظه می لرزد. راننده همان دم نمی فهمد، اما تا صبح بوی زنگار، خون و خاک سنگ توی کابین می پیچد. انگار دیو خودش کنار راننده نشسته باشد و چشم از او بر ندارد. چند سال پیش راننده یک لاری نیمه شب از آن پل گذشت. فقط صدای کوبیده شدن آمد. صبح لاری وسط جاده ایستاده بود. صندلی راننده پر از خاک قبر بود. کلید هنوز در سوئیچ میچرخید، اما خود راننده گم شده بود. نه رد خون، نه اثر پا، نه حتی یک دانه سنگ جابجا شده بود. مردم پنجشیر گفتند دیو سهمش را گرفته. 3. دریاچه سرخ واخان. بدخشان در راه واخان دریاچه کوچکی هست که آبش همیشه خون رنگ است. نه فصل می شناسد، نه سرما. حتی وقتی یخ می زند، زیر یخ باز همان رنگ سرخ می درخشد. میگویند خیلی سال قبل لشکر کامل مغول وقتی دنبال زن کوهساری میرفت، کنار این دریاچه گیر افتاد. زن کف دستش را گذاشت روی آب، باد قطع شد، زمین یک لحظه لرزید و آب ناگهان سرخ شد. سربازها یکی یکی به عمق کشیده شدند. انگار چیزی زیر آب با خشم انتقام میکشیدشان پایین. تا آخرین نفر غرق شدند. دنیا ساکت شد. فقط رنگ ماند. امروز اگر کسی شب ماه کامل کنارش بنشیند، از زیر یخ طبل جنگی شنیده می شود. طبل‌های قدیمی
پرخشم، پرغبار. بعد صورتهای سربازان مغول با کلاه خود شکسته از زیر آب پیدا می شود. چشمهایشان هنوز دنبال راه فرار می گردد. انگار نفرینشان پایان ندارد. آخرین چوپانی که نزدیک شد، صبح فقط عصایش را پیدا کردند. سر عصا قطره قطره خون می چکید و رد آن برف را خط زده بود. 4. حمام قفل شده مرادخانی، کابل. در کوچه مرادخانی کابل حمام قدیمی هست که 100 سال است درش قفل مانده. قفل زنگ زده اما هنوز محکمه. انگار چیزی از داخل نمیگذارد باز شود. میگویند رقاصه‌ای زیبا را که گناهش فقط دلبری بود، همانجا زنده در دیوار دفن کردند. آجرها هنوز جای فرو رفتگی بدن او را دارند. اگر دست بکشی سردی خاصی حس می‌کنی، مثل پوست مرطوب. شبها اگر کسی از کنار حمام رد شود، اول بوی گلاب کهنه می‌آید، بعد صدای خنده، بعد صدای کوبیدن مشت از داخل دیوار. صدایی که با هر ضربه غبار ریز از آجر جدا می‌شود. 10 سال پیش جوانی مست از سر لجبازی قفل را شکست و داخل رفت. سحر فقط لباسهایش را پیدا کردند. خیس، سرد، افتاده گوشه دیوار. روی یکی از کاشی‌ها با خون نوشته شده بود: هنوز گرمم، بیا پیشم. از آن شب هیچ کس از کنار در حمام بی خیال رد نمی شود. باد که می وزد انگار دستی از دل دیوار کمک می خواهد. 5. الف سیاه، دشت‌های قندهار، اما آخرین قصه تاریک ترینش. الف سیاه، سایه‌ای که میگویند از زمانهای دور تا حالا نفس میکشد. شب‌های سرد محرم سایه‌ای بلند و بیچهره از میان کوچه‌های خاکی میگذرد. قدم‌هایش صدا ندارد، اما آوازش مثل یخ، مثل قبر، مثل صدای مرده هاست. هر که جواب بدهد سایه می ایستد روبرویش. چهره ندارد، فقط تاریکی است. میپرسد تو چرا هنوز زنده ای؟ بعد دست در سینه میبارد و قلب تپنده را میکند. سال 1365 در ارغنداب 9 نفر یک شب غیب شدند. فقط لباسهای خون آلودشان پیدا شد. روی خاک نرم نوشته بود: تنها نیست. از همان شب گفتند الف سیاه دیگر فقط یک سایه نیست، یک لشکر سایه است. و حالا این 5 قصه افسانه نیستند. اینها نفسهای آخر کسانی اند که خاک ما را بوسیدند و دیگر برنگشتند. هر بادی که از کوه می‌گذرد صدای آنها را با خود می‌آورد. دیوارهای خشتی هنوز می‌لرزند و زمین ما هنوز منتظر است تا کسی گوش بدهد. چراغ را روشن کنید، در را 2 تا قفل کنید و تا صبح دعا کنید چیزی در نزند. اگر زنده ماندیم، شب دیگر دوباره می آید.